نمازهای پنجگانه را در اول وقت بخونه به مقامات عالیه میرسد. خیلی کلام بزرگی ایشون گفت و اگر نرسید نمازهای پنجگانه را در اول وقت خون باز هم نرسید به اون مقامات عالیه، به من لعن بکنه. خیلی عجیب ها، خیلی عجیبه. معلوم میشه این چیزی هم نیست، هر کاری دارد یکی از این نمازهای پنجگانه را میتونه در وسط اون کار انجام بدهد چون اول وقته. روایت هم دارد مثل فرض اول وقت، مثل فضل اول وقت و غیر اول وقت مثل فضل من است بر امت. در یک روایت دیگه مثل فضل دنیاست بر آخرت. ابدیت. این که حضرت آقای قاضی میفرمودن هر کس نماز اول وقت بخونه به مقام میرسه، آیا نماز با حضور قلب مرادشون بوده یا نه؟ اگه نماز رو سوال میکنن که چجوری بخونه نماز، به چه سببی بخونه نماز کامل را؟ این که چیزی به دست نداد. وقتی چیزی به دست میداد که میگه مطلق نماز را کسی مقید باشد در اول وقت به نماز عالی میرسه خودش تکویناً، شیئا فشیئا، روز به روز میره بالاتر.